جهان ما در حال تغییراتی بسیار عظیم است. علم و فناوری زندگی ما را با سرعتی سرسام‌آور تغییر می‌دهند. نوآوری‌های حیرت‌آور دوران جدیدی از فرصت‌ها را به وجود می‌آورند. انقلاب در فناوری پیشرفته سبب خلاقیت‌هایی در سرتاسر جهان شده و الهام بخش راه حل‌های رویایی می‌گردد. پس چشمان خود را باز کنید و آماده سفری شگفت‌انگیز به سال 2050 شوید و رویای آینده را ببینید. رویای آینده، کار آینده. روز یا شب، از آسمان خراش‌ها تا روستاها، زیر زمین و حتی در فضا، کار زندگی ما را تعریف می کند. کار معناست، کار خلاقیته، کار عاملیه که ما رو تعریف میکنه. اما فردا چه؟ در دنیای دیجیتال و کاملا متصل ما کار خود را چگونه می‌بینیم؟ به زودی نیروی کار 5 نسل را در بر می‌گیرد. چگونه؟ کجا؟ و با چه کسی کار خواهیم کرد؟ ما در مراحل اولیه باز تعریف اساسی این معنا هستیم که داشتن شغل یعنی چه؟ چه نوع کارهایی موجود خواهد بود؟ اینجاست که بحث به وجود میاد. ما نمیدونیم چه نوع کارهایی وجود خواهد داشت. در سال 2050 7 میلیارد انسان در بازار کار خواهند بود. آیا شغل ما به دنبال مسیری خواهد رفت که تخیل نشان داده است؟ اگر معلوم شد آینده ما بسیار متفاوت است چه؟ نتیجه مثبت اینه که شغل‌هایی از بین خواهند رفت ولی شغل‌های زیادی هم به وجود خواهند اومد. آیا ارتباطات دیجیتال به ما امکان دورکاری خواهد داد؟ اساساً اگه بتونین چیزی رو تصور بکنین و بهش فکر بکنین، حتما اتفاق میفته. خیال پردازان در حال یافتن راه حل‌های کاری آینده اند که بیشتر رباتی شده، انعطاف پذیر و خلاقانه اند. دست کم یه بار باید تحقیق کنیم چگونه میتونیم از راه دور در فضای دفترمون حضور داشته باشیم. دنیای آینده متعلق به محاسبه‌گر هاست. مهم نیست که در محلی حضور داری یا نه. مهم اینه که در هر صورت میتونید در اون محیط اثرگذار باشی. در این دوره رشد و پیشرفت نیاز به محیط‌های کاری متفاوتی داریم. با نشستن در یک محل نمیتونیم تغییر ایجاد کنیم. باید این تفکر قدیمی رو از بین ببریم که ربات‌ها خطرناکن. ربات‌ها میتونن برای ما منافع زیادی داشته باشن. اونا به عنوان همکار در آینده در کنار ما خواهند بود. پیشینیان دور ما سرگرم یافتن غذا، سرپناه و امنیت بودند. بیش از 2 میلیون سال پیش شروع به اختراع ابزار کردند و دائم آن را بهبود بخشیدند. نزدیک 12,000 سال پیش انسان در یک مکان ساکن شد و شروع به کار روی زمین کرد و تولید آنچه را که مورد نیازش بود آغاز کرد، از جمله ذخیره غذا و کالا. کارها تقسیم شد. صنایع دستی به وجود آمد. کالا و خدمات معامله شد. در قرن هفتم پیش از میلاد پول اختراع شد. یونانیان باستان و رومی‌ها کار را به بردگان واگذار می‌کردند، در حالی که خبرگان پست‌های بالا را در اختیار داشتند. در قرون وسطی کشاورزی شغلی معمولی شد. در دوران رنسانس دیدگاه دیگری به وجود آمد. هنرمندان اثرهایی خلق کردند که به خودکفایی راهنمون میشد. کار در جامعه ارزش روزافزونی پیدا کرد. در قرن 18 برای آدام اسمیت، پدر سرمایه‌داری، کار محور اقتصاد شد.
در سال 1769 ماشین بخار جیمز وات انقلابی در صنعت و ماشینی کردن نیروی کار به وجود آورد. کلید تولید انبوه ترکیبی از کارگر و ماشین بود. داشتن شغل انسان را قادر به تأمین مخارج زندگی و کسب موقعیت اجتماعی می کرد تا وقتی که کارل مارکس آن را اساره انسان نامید. در قرن 20 مولد بودن فقط به نظارت ختم می شد و مانند کارخانه هنری فورد این سیستم بخشی از حقوق کارگران را تضمین می کرد. مرخصی دادن و ساعات کار کمتر تعادلی در زندگی کارگری به وجود آورد. امروز ابزار محاسبه، اینترنت و شبکه‌های اجتماعی کار را تغییری بنیادین داده است. من فکر می‌کنم کلید واقعی آینده خودمختاری و انعطاف پذیریه و اینکه مردم بیشتر خواهند گفت کی و کجا کار می‌کنن و انعطاف پذیری بیشتری نسبت به انواع کاری که انتخاب می‌کنن خواهند داشت. این انعطاف پذیری و خودمختاری به ما بال پرواز خواهد داد. در سال 2050 ما همه جا کار خواهیم کرد. بالای کوه‌ها، در کنار ساحل رودخانه، در جنگل یا در ساحل دریا. بر اساس مطالعات دانشگاه استنفورد، طبیعت می‌تواند تا 30% خلاقیت را افزایش دهد. من فکر میکنم مترادف جدید برای کار واژه زندگیه. زندگی یعنی کار، کار یعنی زندگی. به نظر من همدیگر رو تغذیه میکنن. به همین دلیل ما میگیم رابطه درونی کار و زندگی، کمتر میگیم تعادل کار و زندگی. من 100% فکر میکنم که ما داریم در این راسته حرکت میکنیم. در هلند فرانک گورتر با کاروان کوچکش در راه رفتن به آینده است. جاده ماجراجویی‌های نو، جایی که مرزهای بین حرفه‌ای و خصوصی از بین می‌رود. همه ما به صورت قبیله‌های دیجیتال در اومدیم. هر جا که بخوایم میتونیم کار کنیم. میتونیم تصمیم بگیریم بریم بیرون و همون بیرون رفتن رو به یه روز کاری زندگی تبدیل کنیم. به دو روش میتونین به آینده فکر کنین. ممکن آینده رو طوری ببینیم که میتونیم راه حل‌های مشکلاتمون رو با فناوری‌های جدید پیدا کنیم. ولی راه دوم روشیه که برمیگرده به گذشته و اینکه طبیعت همه چیز رو در اختیار ما قرار داده. کاروان کانتور فکریه که ما 1.5 سال پیش شروع کردیم. احساس کردیم فکر خوبیه. برای دفتر کار از کاروان متحرک استفاده کنیم. بله، متحرکه. پس میتونیم به دورترین و زیباترین نقطه هم بریم. میتونیم کارو با آرامش و سکوت در طبیعت و ارزش‌هایی که معمولاً در زندگی کاری روزانه تجربه نمی‌کنیم ترکیب کنیم. کار کردن در این مکان‌ها برای انسان الهام بخشه. میتونیم با لباس راحتی کنار آب بشینیم. چرا نه؟ چرا تفریح جدا از کاره؟ چرا اونا رو با هم ترکیب نکنیم؟ خوبه که بتونی آرامش داشته باشی و همزمان کارم بکنی. ما کاروان کانتور رو با این فکر شروع کردیم که بتونیم انسان‌ها رو در یه فضای دیگه که به کارم مربوط میشه کنار هم جمع کنیم. این هفته داریم در ساحل کار میکنیم. نمیدونم دوست داریم به جای جلسه در دفتر کسل کننده ما بیاین اینجا جلسه یا نه. اگه در چنین جایی مکالمه کنی یا مکالمه رو در دفتر برگزار کنی، من مطمئنم که متفاوته. میتونین مکالمات خیلی مستقیم تری رو با هم دیگه داشته باشین. در حالی که میتونین به جای اینکه لباس رسمی بپوشین،
لباسی رو بپوشین که اونو دوست دارین و مطابق سلیقتون اون لباس رو انتخاب کردین و همون چیزی هست که دلتون میخواد. گرفتیش؟ ممنون. کاروان کانتور به نوعی یعنی آزاد بودن، یعنی خودتو اونطور معرفی کنی که انگار سر کار نیستی. اگر ما به صورت قبایل دیجیتال در بیاییم، به این معناست که میتوانیم از راه دور مشارکت و کار کنیم و دیگر به جای خاصی وابسته نیستیم. دوران دیجیتال ماده زدایی روزافزون را با خود دارد. فکر نمی کنم دیگه ما کار کردن کارمندا رو هر روز از ساعت 9 تا 5 ببینیم. ترکیبی از همه چیز خواهیم دید. گاهی در دفتر، گاهی در خونه، گاهی وقتا در سفر. هدف در اینجا انعطاف پذیریه. شما کار رو با خودت میبری فارغ از این که در کجای دنیا هستی. ممکنه تو یه تلفن هوشمند تو جیبت باشه. ممکنه تو عینکی باشه که با خودت میبری. ولی فارغ از این که کجا هستی میتونی بنشینی و کار کنی. فرقی نمیکنه کجا. انعطاف پذیری از ابزاری نو می آید که دنیای دیجیتال به ما هدیه کرده است. می توانیم هر زمان و هر کجا به صورت تصویر یا هولوگرام حاضر باشیم. طرف دیگر قضیه این است که اگر ما می توانیم همه جا حاضر باشیم، رئیسمان هم می تواند. مانند رئیس مارتی مکفلای. مکفلای! آقای فوجیتسو، کنیچیوا. مکفلای، اون اسکنی که انجام دادی رو نظارت میکردم. تو اخراجی. اخراج؟ نه تقصیر من نبود. قربان تقصیر نیدلز بود. نیدلز پشت قضیه بود. نه من فقط یک کار جزئی بود. من داشتم آمادش میکردم. نه خواهش میکنم. نه نباید منو اخراج کنی. من اخراجم. دانشگاه کوینز در کانادا دیدگاه دیگری از آینده را ارائه می کند. برای تل انسان آماده شوید. رویای قدیمی که امکان می دهد ما در دفتر باشیم بدون اینکه واقعاً به آنجا رفته باشیم. من آینده‌ای رو پیش بینی می‌کنم که نیازی نیست مردم الزاماً در محل کار حضور داشته باشن. میتونه حضور از راه دور باشه، ولی فقط زمانی موثره که حضور از راه دور 100% دقیق باشه. سلام لیهیرو. سلام روه. الان کجایی؟ من سریلانکا. اگه بشنوم یه نفر از کنار دفترم رد بشه یا بره تو آشپزخونه، ممکنه تصمیم بگیرم برم بیرون یه سلام علیک دوستانه بکنم. اینجور برخوردها اتفاقیه. نیازی نیست ارتباط کاری برقرار کنم، نیازی نیست به کسی تلفن بزنم، نیازی نیست ایمیل بفرستم تا بفهمم کی کجاست، از بین میره. پس میخوای با کسان دیگه حرف بزنی؟ آره. بسیار خوب، پس بعدا میبینمت. خب یه ربات همه جور بار معنایی هم داره. باید از درا عبور کنه. ممکنه با شما برخورد کنه. یه پهپاد خیلی سبکتره. میتونه جاهای بیشتری بره و این امکانو میده بهتر به فرد نشون بدی داری محل کارتو اداره میکنی. بنابراین دست کم نشون میده چطوری میتونیم از راه دور در دفترمون راه بریم بدون استفاده از وسایل سنگین، بلکه با یه وسیله سبک میتونیم این کارو بکنیم. من زندگی رو با شغل موسیقیدانی شروع کردم. یکی از چیزایی که متوجه شدم اینه که شما اونطور که میتونی با وسایل موسیقی ارتباط احساسی برقرار کنی با کامپیوتر نمیتونی. منظور من اینه که مثل نوازش یا تماس، اون حسی که میتونی با نواختن ویولون نشون بدی در دنیای کامپیوتر کاملا از بین میره. تماس بصری تنها اثر
احساسی نداره. هدف مهم دیگه‌ای هم در هماهنگی و مدیریت جلسات کاری داره. بنابراین به منظور اینکه بتونی به طور موثر کاری رو معرفی کنی، برای اینکه بتونی در مورد قراردادی که خیلی دقیقه از راه دور مذاکره کنی، خیلی مهمه که فقط یه تصویر صاف از خودت ارائه نکنی، بلکه باید تمام وجودتو نشون بدی. بنابراین تله انسان یا انسان از راه دور اولین تجربه کنفرانس ویدیویی هولوگرافی کاذب جهانه. ما فیلم فرد رو به طور سه‌بعدی میگیریم. یه فیلم سه‌بعدی کامل بعد درون یه لوله به اندازه واقعی پخش میکنیم. این بدان معناست که ما در حقیقت یه دوربین مجازی داریم و اون دوربین مجازی به محل دید شما وصله و بعد وقتی شما حرکت میکنی دوربین مجازی زاویه رو تغییر میده و طرفای متفاوت رو نشون میده. بنابراین من از خوشحالی سر از پا نمیشناسم که میتونیم این کارو بکنیم و خیلی هم راضیم که این فکر رو ارائه کردیم و از اینکه نمونه خوب کار میکنم خیلی راضی هستم، همونطور که فکرشو میکردیم. حتی بهتر، چیزایی هست که حتی تصورشو نمیکردیم و میبینیم اوه خدا داره انجام میشه. بنابراین برای من این یه افتخار بزرگیه، من ازش لذت میبرم. فضاها نیاز به تبدیل دارند. بیشتر کارگران جوان دفترهای کاری قراردادی را دوست ندارند و نمیخواهند آن را تجربه کنند. کمک میخوای؟ آره، من دنبال ایستگاه 15 بخش 8 میگردم. خالق خلاقیت‌های متنوع این موج جدید استقلال حرفی نسلی است که رویای فضای کاری بازتر و آزادتر را در سر دارد. در سال 2050 شرکت‌ها باید برای جذب کارگر از تخیلات خود استفاده کنند. آنهایی که فضای کاری امنی را ارائه می‌کنند برنده خواهند بود. من فکر نمی کنم در آینده شرکت‌ها الزاماً باید چیزی رو خلق کنن که من بهش میگم جزیره پینوکیو. مسئله این نیست که ما چطوری غذای مجانی یا قهوه مجانی و بهترین تفریحات رو ارائه کنیم. فکر نمی کنم نیاز باشه انقدر پیش بریم. وقتی شرکت‌های فناوری به آینده فکر میکنن، چیزی که شما میبینی یه دفتره که مردم اونجا پینگ پونگ بازی میکنن و رو کاناپه میخوابن و شاید از یکی از این سرسره‌ها پایین میان، ولی حقیقت اینه گرچه اینا جالبن اما سطحی هن. اگر می‌خواهیم سر کار احساس خوبی داشته باشیم، اول باید به بدن خود گوش کنیم. در سرتاسر جهان طراحان می‌کوشند جایگاه‌های کاری فردا را طراحی کنند. در حال ایستاده، درازکش و نیمه برخاسته. دو برادر در آمستردام یک کارگاه آزمایشی ایجاد کردند که چیزی بین هنر جدید و آزمایشگاه علمی است و پایان نشستن نام دارد. برای ما پایان نشستن یک مدل فکر کردنه، دیدگاهی درباره آینده که به انسان امکان میده آینده رو تجربه کنه. ما میخوایم یه جایگاه هنری ایجاد کنیم که ارائه کننده دیدگاه دفتر کار آینده باشه. در این دیدگاه میز و صندلی دیگه وجود نداره. پایان نشستن یک پروژه برای دیدگاهی بلند مدته. باید فرهنگ و زمانی که ما برای کار روزانه میذاریم تغییر بده، چون که مردم به نشستن پشت میز در محیط کار عادت دارن و این پروژه باید این عادت رو تغییر بده.
اگر شما 8 ساعت در روز پشت یک میز کار کنین و با ماشین شخصی یا حمل و نقل عمومی به سر کار برین و برگردین خونه و بشینین رو صندلی تلویزیون تماشا کنین، بیش از 12 ساعت در روز نشستین که بی نهایت برای سلامت شما مضره. در این دوره پیشرفت انسان خیلی مهمه. محیطی ایجاد کنیم که محل نشستن نباشه تا رفتار رو تغییر بدیم و کاری کنیم مردم بیشتر وضعیتشون رو عوض کنن. با توجه به اینکه ما معمولاً میشینیم، نیاز هست که یک محیط بدون صندلی ایجاد کنیم، یک دنیای بدون صندلی. چند سال پیش از ما خواسته شد که به دفتر کار آینده فکر کنیم و ما فکر کردیم چطور میتونه باشه اگه یه محیط کاری بدون معماری استاندارد داخلی داشته باشیم، یعنی بدون میز و صندلی و به جاش از بدن انسان استفاده کنیم. شروع کردیم به فکر و اینکه چطور میتونیم یه محیط کاری جدید ایجاد کنیم و به جای ساختن ساختمان استفاده از بدن انسان رو مد نظرمون قرار بدیم. برای ما سلامتی کسانی که در این محیط کار میکنن خیلی مهمه. خیلی مهمه. به همین دلیل از محققین دعوت کردیم تحقیق کنن. در اولین مراحل مردم نشون دادن این نوع محیط برای سلامتیشون بهتره. این چنین محیط انسانها رو بازیگوشتر میکنه. آدمها رو از تو کتابها در میاره، از روش کار قدیمی و قراردادی جدا میکنه. اولین سنت‌های سلسله مراتبی رو میشکنه. بنابراین انسانها بیشتر آزمایش کننده و بازیگوش میشن و روش‌های قدیمی رو از سر راه بر میداره. به نظر من یکی از دلایلی که انسان وقتی میاد تو این محیط بازیگوش میشه اینه که دوران بچگی رو به یاد میاره. زمانی رو که خیلی فعالتر از این زمان بوده. پریدن از یک سطح و به سطح دیگه به یاد میاره. اون چه مسلمه اینه که شما دیگه تمام روزو فقط در یک وضعیت بدنی نمیشینی، بلکه دائم در حال حرکت هستی. مسئله روش جدید نیست، مسئله بدن شما و نوع زندگی شما در این محیطه. تعامل شما و همکارانتون در محیط کاری که همه دنیای جدیده. فقط یه مبلمان نیست که به نمایش گذاشته بشه، یه دنیای کاملا جدیده که هر کسی بخشی از اونه. در سال 2050 پس از اینکه از میز و صندلی رها شدیم، آماده کار فقط با لمس دکمه ها خواهیم بود. نه لپتاپ، نه تبلت و نه تلفن هوشمند. صفحه نمایش جایگزین همه اینها می شود. همه جا رایانه به عنوان حقیقتی موجود خودنمایی می کند و ما با یک چشمک و یا یک لمس به آن فرمان می دهیم. مسلماً در محل کار هم حقیقت واقعی رو خواهیم دید و هم حقیقت مجازی رو. بنابراین شما میتونین فقط با پایین آوردن شیشه عینکی که زدین در یک جلسه شرکت کنین، یا شاید وسایلی باشه که اون زمان در چشم شما بکارن، مثل لنزی که استفاده میکنین. پس با وجود فناوری‌های جدید در محل کار چیزای شگفت‌انگیز زیادی خواهیم دید، ولی اساساً اگه شما بتونین یه نوآوری رو تصور کنین و بهش فکر کنین، حتما رخ خواهد داد. در سان فرانسیسکو آلبرتو تورز در حال طراحی این تحول است. تحولی که مانند رایانه و اینترنت زندگی کاری ما را به شدت دگرگون خواهد کرد. من فکر میکنم با حقیقت واقعی میتونیم به شدت تغییر کنیم. کارهای واقعی که مردم انجام میدن، مسئله بودن در مکانه و بعد جادویی کردن اون مکان. آخری سمت راست.
با هم در وسط. من شخصا سالهاست از حقیقت واقعی از فیلم‌ها و تحقیقات متفاوت آگاهم. داشتم تلفن همراه درست می‌کردم که توان بالقوه حقیقت واقعی رو متوجه شدم. اونجا بود که متوجه شدم تلفن همراه یه مشکل داره. وقتی ارتباط برقرار می‌کنین تلفن همراه خیلی کوچیکه و وقتی ارتباط برقرار نمی‌کنی خیلی بزرگه. شما می‌خواید با یک وسیله خیلی کوچیک یک تجربه غنی کسب کنید. یک تجربه بزرگ همه جانبه. بعد دیدم عینک وسیله خوبی برای ایجاد این تجربه است. حقیقت واقعی نسل بعدی محاسباته. نسل بعد همه چیز رو محاسبه میکنه. اول اینکه آیا میتونیم تصویرهای بسیار با کیفیت ایجاد کنیم، تصاویر سه‌بعدی، تصاویر بزرگ، صفحات چند تصویره، همه اینا در دنیای اطراف ما وجود دارن. دوم، آیا میتونیم به طور خیلی طبیعی باهاش تماس برقرار کنیم؟ میتونیم از حالات چهره، صدا یا هر حرکتی که نماد حالت ماست استفاده کنیم تا با اطلاعاتی که به دست میاریم ارتباط برقرار کنیم. سوم اینکه خیلی مفهومیه، رایانه میدونه شما کجا هستین. در حقیقت میدونه چی داره میبینه. اطراف شما ساخته شده و این نسل جدید محاسبات ارتباطی خلق میکنه. حقیقت واقعی توانایی داره که بازده کار ما رو بالا ببره، چون هر کاری که میکنین این مکان رو دارین با دست انجام میدین. مسلماً کار واقعی زمان خیلی بیشتری رو میبره. یک نکته واقعا مهم دیگه اینه که ممکنه بتونین کار رو توسط یک نفر که مهارت کمتری داره انجام بدین، یا ممکنه نیازی نباشه به محل خاصی سفر کنین، چون شخص عمدن میتونه ببینه فرد دیگه در میدان چی کار میکنه و دستورالعمل و اطلاعات با جزئیات کامل بهش بده. بنابراین میتونین مقدار قابل توجهی پول رو برای هر شرکتی صرفه جویی کنین. مثلا میتونین یک جراح رو تصور کنین که از طریق به دست آوردن اطلاعات و همکاری شخص سوم قادر کمک کنه جون افراد رو نجات بدن و حتی کارهای پیچیده تر هم بکنین، کارهایی که در غیر این صورت نمیتونستین انجام بدین و احتمالاً به افزایش همکاری ها کمک میکنه و سبب میشه مردم بهتر کار گروهی انجام بدن. بنابراین ایدئال اینه که دنیای بهتری رو برای کارگران آینده ایجاد کنید. در سال 2050 فناوری دیجیتال همه جا حضور خواهد داشت. ما به طور دائم اطلاعات دیجیتال تولید خواهیم کرد. در آزمایشگاه دائم در حال توسعه زندگی ما اطلاعات بر اجرای کار ما نظارت می کنند. آنالیز همه این اطلاعات کاری بس بزرگ است. اطلاعات بزرگ می توانند نتایج بزرگی در بر داشته باشند و به شناسایی توانایی‌ها کمک کنند. ولی آیا فقط یک قدم با نظام نظارتی بزرگ فاصله داریم؟ تصور کنین یه نسخه خیلی پیشرفته نرم افزاری مثل سری یا آمازون اکو درون شرکت شما است که هر کسی رو که اونجا کار میکنه میشناسه و هر چیزی که ممکنه درباره اونا بدونه با استفاده از دستگاه‌های آنالیز کننده میدونه. بنابراین اطلاعات بسیار زیادی درباره کارمندانتون خواهید داشت و از طریق این اطلاعات میتونین تجربیاتی رو خلق و ارائه کنین که براشون خیلی اهمیت داره. در مؤسسه فناوری ماساچوست در بوستون، ساندی پنتلند مصمم است این سیل اطلاعات را آنالیز کند. رویای او این است که از این حجم اطلاعات به صورت بهینه استفاده کند. نکته جالب اطلاعات بزرگ اینه که برای اولین بار میتونیم در حقیقت رفتار انسان رو طوری بشناسیم که تاکنون نشناختیم.
روشی که ما داریم یک روش فرانسویه از واژه فیزیک اجتماعی یا کوتال الهام گرفته شده. نظریه اعمال آمار در رفتار انسان برای درک بهتر انسان. یکی از کارهایی که ما میکنیم اینه که این بج‌های کوچک رو درست میکنیم. مثل این چند تا وسیله کوچک الکترونیک روش نصبه. افراد اینا رو مثل اتیکت اسم که در شرکت‌ها به طور معمول میزنن رو لباسشون نصب میکنن. با این تفاوت که این وسایل کوچک ردیابی میکنن. البته هیچ کلامی یا تصویری رو ضبط نمی کنن، فقط ردیابی می کنن چه زمانی آدم ها با هم صحبت می کنن، با چه کسی صحبت می کنن و بعد ما اجازه می دیم بصری شدن اطلاعات رو ببینن، نه خود اطلاعات رو. مثلا متوجه میشین که کدوم گروه ها بیش از بقیه با هم حرف زدن. این مفهوم بصری شدنه، یعنی میتونین یه جورایی نبض شرکت رو درک کنین، احساس کنین اتفاقات چگونه میافتن، محیط اجتماعی رو درک کنین. من خیلی سریع متوجه شدم اطلاعاتی رو که مردم میدن مسئله ساز. اطلاعات اجتماعی در مورد چگونگی ارتباط مردم، اینجور چیزا مثل آتیشه، هم گرم میکنه و هم میسوزونه. میتونه خیلی خیلی خوب باشه، میتونه ما را از نظر اجتماعی خیلی هوشمندتر و خوشبخت‌تر کنه. از طرفی میتونه مورد سوء استفاده قرار بگیره، مثلا اینکه شما همه رو زیر نظر داشته باشین و یه جور جاسوسی همه رو بکنین. واقعا بستگی داره کی این اطلاعات رو کنترل کنه. بنابراین در آینده‌ای که مد نظر منه، شما باید اطلاعاتی رو کنترل کنید که درباره شماست. ولی از کل اطلاعات بخش آماری که مثلا این گروه با اون گروه صحبت کرده چیزیه که شرکت حق داره بدونه، ولی نباید بتونن کارهای خصوصی شما رو کنترل کنن. حریم خصوصی افراد باید حفظ بشه. اونچه ما در مورد انسان و کار یاد میگیریم ریشه در رفتاری داره که میبینیم. وقتی عادات انسان شروع به از بین رفتن میکنه که معمولاً فرد تحت تاثیر استرس قرار میگیره. ولی نکته مهمتری که ما متوجه میشیم اینه که موفقیت در کار حتماً به خاطر هوشمندترین فرد بودن یا بزرگترین استراتژی نیست، بلکه بر اثر تبادل فکر بین انسان هاست. ما در میابیم که با استفاده از این جور بازخوردها در محیط اجتماعی که میتونین تا حد بسیار زیادی خلاقیت و نوآوری رو بهبود ببخشین، ضمناً میتونین از اشتباهات جدی بسیاری پرهیز کنید. چیزی رو که برای آینده کار من بهش فکر میکنم بیشتر توانمندسازی افراده. اینکه بتونن افکار جدید رو پیدا کنن و به کار بگیرن و کمتر سلسله مراتب و روش‌های سنتی رو تشریح کنن که یک تشریح ثابته. و البته تغییرات اجتماعی زیادی داره که همراهشه. اگر رابطه ما با کار تغییر کند چه؟ فرهنگ شغل آزاد به سرعت در حال رشد است. هر روزه افراد بیشتری به صورت مستقل پروژه و محل کار خود را انتخاب می کنند. ما با استفاده از سکوی دیجیتال شغل خود را ابداع و درآمد خود را کسب می کنیم. وقتی میخوایم یک کارگر رو تصور کنیم همیشه اونا رو درون شرکت تصور میکنیم، ولی در حقیقت وقتی به آینده نگاه میکنیم خواهیم دید که افراد مشاغل بسیاری رو ابداع خواهند کرد. شغل آزاد، پایداری، امنیت و حس سود بردن و تأمین نیازهای افراد رو مثل یک کار تمام وقت نداره. ولی به این معنا نیست که ما کار تمام وقت رو بهتر میدونیم، بلکه معناش اینه که باید در مورد این مدل جدید کار یک تماس اجتماعی جدید ایجاد کنیم و اونو به پیش ببریم. این سرمایه گذاران همه جا زندگی می کنند. از روستاهای هندوستان تا شهرهای اروپایی و منابع فنی و حرفه‌ای مختلفی را در اختیار دارند.
مسلماً من فکر میکنم کارگر فردا مستقلتر، خلاقتر و آزادتر خواهد بود. این مسئله رو در حرکت سازندگان در آزمایشگاه‌های کوچیک میبینیم. میتونید برید در یک محیط، میتونید با دیگران کار کنین و خودتون چیزایی رو خلق کنین. زندگی مردم از کار تهی شده. کار بار نیست، دشواری نیست. کار چیزیه که ما باهاش جهان رو در زندگی روزانه خودمون خلق میکنیم. در بیرون شهر پاریس، مردی رویای رابطه جدیدی را با کار دارد. تولید اشیا، مشارکت مهارت، راهی برای ساختن جامعه‌ای است که او هر روز برایش تلاش می‌کند. و همه در یک جایگاه صنعتی قدیمی رخ می‌دهد. آزمایشگاه‌های کوچیک جوهره اون چیزی هستن که در جامعه امروزی با اقتصاد مشارکتی به وجود میاد. مردم زیادی با انگیزه‌های متفاوت از فناوری استفاده میکنن. ثروت مردمه که آزمایشگاه‌های کوچیک رو درست میکنه، نه گوناگونی ماشین‌ها. من فکر میکنم فرهنگ سازندگی و آزمایشگاه‌های کوچیک به این حقیقت مربوط میشن که ما ظرفیت‌های تولید صنعتیمون رو از دست دادیم. کارخونه‌ها و فرهنگ کاریمون رو از دست دادیم. کارگرهامون رو از دست دادیم. همین الان میتونیم خطر رباتی شدن جامعه رو ببینیم که میتونه ما رو به جای فعال بودن به اشیاء پوچ تبدیل کنه. به نظر من همه ما داریم یه جورایی فناوری درمانی میکنیم. فکر میکنم محصولات ما واقعا پیچیده‌اند. نمیدونم کجا و چگونه ساخته میشن یا چطور ممکنه اونا رو تعمیر کنم. آمدن به اینجا راهی برای پس گرفتن وسایل تولیده. من خودم شخصا یه پرینتر 3 بعدی درست کردم و فکر میکنم تقریبا هسته اصلی اون حرکته. پیش از خریدن ماشین سعی کنین خودتون ماشین رو بسازین. اون چه انگیزه ما شد تبادل و تجمع افکار و خلاقیت بود که در روند تولید ما وجود نداشت. وقتی بحث تولید میشه، مردم عادی ایده های بسیاری دارن. کسانی که الزاماً برای شرکت های بزرگ کار نمی کنن ولی میتونن در جامعه موفق باشن. اینجا ما سعی میکنیم یه مدل بسازیم که الزاماً پولساز نیست. پس مسئله پرداختن پول به کسانی که میان نیست، مسئله مشارکت اوناست. یعنی تمام زنجیره طراحی باید با منابع باز متفاوت انجام بشه. ماشین‌های موجود هم همینطور بر اساس مدل‌های باز درست میشن. ما پرینتر 3 بعدی رو بلدیم ولی یه آسیاب دیجیتال هست، یه کاتر لیزری و غیره. ما این وسایل تولید رو میدیم به کسانی که حقوق بگیر نیستن. این روش هسته اصلی پروژه ماست. من فکر میکنم در سال 2050 جاهایی مثل اینجا زیاد خواهد بود. در بسیاری از شهرها جایی که اجتماعات مردم، منابع زیاد و تولید مشارکتی وجود داره. من در یه روستا بزرگ شدم. وقتی میبینم اقتصاد مشارکتی چهره روستا رو تغییر داده، شگفت زده میشم. امروز در روستای من دیگه تجارتی که 40 سال پیش بود نیست. خب میدونید در شهرها تا 40 سال آینده تجارتی رو خواهند داشت که ما 40 سال پیش در روستا داشتیم. تا 40 سال دیگر پیوند ما با کارمندان جدید برقرار خواهد شد. با ربات‌ها. آنها با ما چگونه رفتار خواهند کرد؟ همه جا خواهند بود. کارخانه‌ها، انبارها، فروشگاه‌ها و حتی بیمارستان‌ها. اگر شغل‌هایی را از مهارت‌های بالا تا مهارت کم تصور کنین، می‌بینین اون شغلایی که در وسط هستن دارن نابود میشن و دلیلش اینه که هوش مصنوعی
به ویژه میتونه هر کار روتینی رو انجام بده. باید با خودت فکر کنی اگه بتونی مراحل شغلتو روی یه تکه کاغذ بنویسی و بدی یکی دیگه انجام بده، احتمال اتوماتیک شدن اون شغل خیلی زیاده. آیا این کارکنان خستگی ناپذیر با ظرفیت‌های شگفت‌انگیز کار ما را خواهند گرفت؟ آیا نگهبانان حراست، تحویل دهندگان کالا یا باغبانان ناپدید خواهند شد؟ و یا حتی کارمندان بانک، رانندگان تاکسی و حتی کارکنان رستوران‌ها؟ این مفهوم که فناوری قابلیت‌های انجام کارهای انسانی رو حتی بهتر از انسان داره، بدین معنا نیست که ما ببینیم فناوری دیجیتال به سرعت جایگزین انسان بشه. نیاز به یک روند اجتماعی، فرهنگی و تطابق سیاسی داره. بسیاری از مردم فکر میکنن که ما باید با ربات‌ها، با نرم افزارها و با اتوماسیون کار کنیم. ما علیه اونا نیستیم، ما با اونا هستیم. رادولف گلین رویایی دارد. او می‌خواهد رباتی بسازد که وفادارترین همکار ما باشد و به جای آنکه سرسخت‌ترین رقیب ما باشد، بهترین دوستمان باشد. آیا ربات‌ها بهترین همکارانن؟ ما که ربات‌هامون رو دوست داریم. اونا رو می‌سازیم تا به مردم کمک کنن و به این کار ایمان داریم. به طور کل ما از ربات‌ها در کارامون استفاده می‌کنیم. اونا به ما کمک می‌کنن کارامون رو بهتر انجام بدیم و فقط کاری رو بکنن که برای افزودن ارزش انسانی نیازه. مثلا ربات‌ها کارهای سنگین، دردناک و تکراری رو انجام میدن و انسان کارهای تخصصی رو که نیاز به دقت و ظرافت داره می‌کنه. چیزی که توضیحش برای ربات‌ها دشواره. اسمت چیه؟ اسم من پپاست. چند سالته؟ 1 سالمه. هنوز خیلی جوانم. کی تو رو ساخته؟ من در دفتر آلدراران در پاریس طراحی شدم. برخورد من با ربات‌ها از طریق یه ماشین حساب قابل برنامه‌ریزی شکل گرفت. پیش از اینکه رایانه وجود داشته باشه. از سوش قرار گرفته در یک ماشین شگفت زده شدم. محدودیتش در نمایش یه صفحه کوچیک باعث شرمندگی بود. اون زمان گرافیکی در کار نبود. من خواستم کاری کنم این ماشین حرکت کنه تا نشون بدم هوش قابل محاسبه میتونه اشیا رو حرکت بده و بر محیط اثر بذاره. چه کمکی از من برمیاد؟ ارتباط روان با ربات مشکل اساسیه. خیلی اهمیت داره. این ارتباط که اساساً گفتاریه و همچنین میتونه جسمانی باشه و کامل صورت بگیره. ربات‌های ما باید با استفاده از روش‌های عمیق یادگیری برنامه‌ریزی شوند. برای اینکه ربات در طول عمرش که با انسان کار میکنه باید سازگاری و بهبود پیدا کنه و بتونه کارهای جدید رو بیاموزه. ما نمیتونیم از مردم بخوایم یه ربات رو به یک زبان پیچیده برنامه‌ریزی کنن. وقتی یه کار رو به ربات نشون میدن باید ببینه، درک و تکرار کنه. تحلیل میکنم. از دیدگاه ما بهترین حالت اینه که یه ربات کاملا در محیط جسمانی و فکری ما دخالت داشته باشه. رباتی که به ما توجه داره، عادات ما رو میدونه، پس میتونه نیازهای ما رو پیش بینی کنه و بگه تو معمولا در این ساعت قهوه میخوری، بگذاریم یا اینکه برم قهوه بیارم. همچنین اگه ربات منو ببینه چیزی رو پرینت میکنم بره بیاره. بنابراین دیگه هر رباتی نیست که ما بهش دستور بدیم، بلکه رباتیه که خدماتش رو پیشنهاد میکنه. ما باید این تفکر رو که ربات‌ها خطرناکن رو از بین ببریم. ربات‌ها میتونن منافع زیادی به ما برسونن و به عنوان همکار در آینده کنار ما جا دارن.
با کنترل ابزارهایی که در آینده در دست داریم، این قدرت را خواهیم داشت که انتخاب کنیم کار چه نقشی در زندگی ما ایفا کند. تمام تحقیقاتی که درباره کار انجام دادیم یه چیز رو نشون میده و اون اینه که کار بزرگ و انجام کاری که برای انسان معنادار و جالبه نقطه عطف یک زندگی پر از حس خوشبختی و مورد رضایته و این چیزیه که آینده باید روش تمرکز کنیم. من معتقدم که کارگر آینده انتخابای بیشتری خواهد داشت. به خاطر اینکه 5 موردی که ما داریم میبینیم، قابل حرکت بودن، جهانی شدن، فناوری، تغییر جمعیتی در هزاره‌ها و رفتارهای جدید، همه اینها با هم جمع میشن تا طوفانی رو خلق کنن که قدرت رو در دست کارمندان قرار میده. امیدوار باشیم وقتی سال 2050 میرسد همه ما بتوانیم از فرصت‌های شگفت‌انگیز استفاده کنیم.